ترلان عزیزم بیا دیگه. شما شروع کنین، من این آخریشو سرخ کنم میام. همه بفرمایین شروع کنیم. بفرم. بابا خوشمزه است. بعد یوم یه غذای خوب خوردیم. آره واقعا جدا دستپختت حرف نداره. زن داداش منم نظرمو بگم. خان داداش آره تو هیچ نظری نداری؟ نظرم معلومه زن داداش، خیلی عالی شده. تعریف خالی هیچ فایده ای نداره. باید بهش جایزه چیزی بدیم. چشم. جدی؟ پس کادو هم بدیم. خیلی عالیه. بله. آره داداش غذای به این خوبی جایزه هم داره. بفرما. خدمت شما. چه خبره؟ بگیر دیگه، بیا مال خودت. ممنون. مبارکت باشه. ممنونم ازت. زن داداش لطفاً به منم یاد بده. آره چرا که نه، حتما یادت میدم. چی شده کوثر؟ زن داداش کجاست؟ با اون غذای خوشمزه‌ای که درست کرد به عنوان جایزه با خانه‌داش رفتن خرید. با همچین آشپزخونه ای؟ بله. خیلی خوب ولش کن. تو برو به درست برس. من